अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा। الینا به نظرم الان برو، ولی شب برگرد. خب اصلا چرا شب میخوای بمونی ها؟ مگه شهر دوری زندگی میکنی که بخوای شب اونجا بمونی؟ علی اینم رسمه دیگه، بعد از ازدواج این عادیه. رسم بی خودیه، لطفا این رسمای مسخره رو دنبال نکن. علی فقط یه روزه. تو پس فردا بیا دنبالم لطفا. ببینم تو که میگفتی هیچ دوست پسری نداری حتی تو دانشگاه. پس اون پسره کی بود توی مراسم عروسیمون؟ کدوم؟ دانیال؟ اون که شوهر دوستمه. با شوهر دوستت انقدر صمیمی هستی؟ در واقع اون همکلاسیم بود. اون همدیگر رو دوست داشتن، آخرش هم ازدواج کردن. اگه حرف بی‌موردی زده باشه من که اصلا یادم نیست. ولی من خوب یادمه. نمیخواد با این دوستات رابطه داشته باشی که بگن شوهرت آدم بی‌مسئولیتیه. باشه تو درست میگی. حالا که داری میری حواست باشه، نمیخوام کلاغ خبرچین این خونه باشی. میدونم که عقلت به این چیزا میرسه. نگران نباش، من هیچ وقت حرفای خونه شوهرمو نمیبرم خونه مادرم، حرفای اونجارم نمیارم خونه شوهرم. مامان من دارم میرم، امتحانم ساعت 9 شروع میشه. تو اصلا واسه امتحان آماده شدی یا داشتی به خودت میرسیدی؟ منظورتون از این حرف چی بود مامان؟ یعنی برای درس خوندنم باید به شما گزارش بدم؟ دخترم من تو رو خوب میشناسم، اصلا حواست به درس و مشقت نیست، همش حواست به گوشیته. خب چرا حرفو میپیچونی؟ مامان جون حسودی نکنی. ولی شما نمیدونی کاری که این موبایل میکنه 100 سال درس خوندنم نمیتونه بکنه. منم از همین میترسم، از این میترسم که یه بلایی سرت بیاد. از اون روز بترس. چی شده؟ من دارم چی میگم؟ شما حرفو به کجا میکشونی؟ خیر ایشالله. خوب گوش کن، من قبول کردم و راهو برات باز کردم، اما از این میترسم که این کار عاقبت خوبی نداشته باشه. مامان بیا اینجا. خدایا تبم که نداری؟ نکنه دیشب خواب بد دیدی؟ چرا اینطوری حرف میزنی؟ من هیچ خوابی ندیدم. این تویی که داری خوابای بزرگ میبینی. میترسم یه وقتی چشاتو باز کنی همچین زمین خورده باشی که نتونی بلند شی. ماما لطفاً بس کن. اگه نمیخوای خبر خوبی بهم بدی حداقل اعصابمو خورد نکن. اینو بگیر واسه صبونه بخور که جون بگیری. من میرم دانشگاه، دیرم میشه. ای خدا،
از دست این دختر. راست میگن. فرزن یه امتحان سخت و بزرگه. فکر میکنم من اصلا تو این امتحان نمره خوبی نمیارم. اونا گفتن تو هم قبول کردی؟ خب چی کار کنم؟ به خاطر این حرف باهاش دعوا میکردم. مگه چند روز از ازدواجت میگذری که اونا اینقدر دارن سختگیری میکنن؟ هر آدمی یه زندگی شخصی هم داره که با ازدواج تموم نمیشه. معنی ازدواج این نیست که آدم آزادیشو فقط از دست بده. رامشا، من نمیخوام از همون روز اول زندگی ما خراب کنم، میفهمی؟ اون که چیز بی جایی ازم نخواسته. میگه وقتمو بیشتر با اون و خانواده‌اش بگذرونم. به نظرت این حرف کجاش اشتباهه؟ حرف حساب میزنی دخترم. حرف اینو گوش نده. خب تعریف کن ببینم. علی باهات خوب رفتار میکنه؟ آره مامان، اون خیلی خوبه. خدا رو شکر. اگه ما چی میخوایم دخترم ها؟ مهم اینه شوهرت باهات خوبه. دخترم این بحثای کوچیک همیشه بین زن و شوهر پیش میاد. زنها باید همیشه عاقل باشن و جلوی شوهرشون کوتاه بیان. شما نگران نباشین، من همه اینا رو میدونم. ولی من هیچ کدوم از این حرفاتون رو قبول ندارم. ای خدا، من چی کار کنم با این دختر؟ به خدا خیلی براش نگرانم. فردا که شوهر کرد چجوری میخواد زندگی کنه؟ مامان الان بچه است، بعداً میفهمی. این دختر محال عوض بشه. من میشناسمش دخترم. اون هیچ وقت مثل تو نمیتونه رفتار کنه. مامان بچه ها با هم فرق دارن، مثل هم نیستن. بد اخلاق. من با شهناز حرف زدم. زن خیلی خوب و فهمیده ایه. مطمئنم که این مسئله رو به خوبی حل میکنه. اما چی؟ خب اونا میخوان که دختر و پسر یه مدتی تلفنی با هم دیگه حرف بزنن و اگه تفاهم داشتن اون موقع رابطه رو قطعی کنن. البته اگه تو موافقی ها. البته برام خیلی جالب بود، مثل آدمایی که تو خارج زندگی میکنن فکر میکنن. من با این حرفشون اصلا مشکلی ندارم. چه اشکالی داره؟ خیلی هم خوبه که با هم دیگه حرف بزنیم. البته اگه تو مشکلی داری جواب رد بهشون بدم. آبجی اگر همچین درخواستی دارن خب باشه، صحبت میکنیم. پس تو قبول میکنی؟ به شهناز بگم تو هیچ مشکلی با این موضوع نداری؟ نه؟ آره، هرچی صلاح میدونی. خیلی خوبه، پس من بهش خبر میدم. کی فکرشو میکرد که کبوتر یه نامه رسون دوباره پیداشون بشه؟ اونم تو قرن 21. ببخشید جریان کبوتر چیه؟ خب چاره ای نیست. به نظرت هست؟ چون که تو واتساپ که نمیشه برات چیزی فرستاد، ولی میتونیم با کمک کبوترای قرن 21 برات نامه بفرستیم. خودت هم میدونی که داری بیادب میشی؟ تو همه دوره ها به کسی که حقیقتو میگه میگن بیادب. رامشا، تو اونقدر بچه هم نیستی که ندونی کجا چی باید بگی. لازم بود با علی از اون شوخیا بکنی ها؟ در مورد ازدواج من بهش تیکه میندازی و مسخره بازی در میاری. من خواهر زنشم، هر جور دلم بخواد با شوخی میکنم. میخواد خوشش بیاد یا نیاد. رامشا خانوم، خیلی بی‌مسئولیتی. لطفاً یکم عاقل شو. سعی کن درک کنی که هر کس یه اخلاقی داره. همین شوخی کوچیکت میتونست مشکل بزرگی پیش بیاره. اینو میدونستی؟ از حرفم خیلی ناراحت شده؟ نمیدونم خیلی ناراحت شده یا نه، ولی تو نگران نباش. اونقدر هم بی‌مسئولیت نیستم که بخوام با زبونم زندگی خواهرمو خراب کنم. دیگه تکرار نمیشه. اونقدر مسئله بزرگی نبود. فقط میخواستم یاد بگیری. دیگه بزرگ شدی دختر. این چیزا رو بفهم. با تو که میتونم شوخی کنم، یا تو هم ناراحت میشی؟ من دیگه ازدواج کردم. باید مواظب حرفات باشی وگرنه حسابتو میرسم. حالا دیگه ازدواج کرد. DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در استرالیا. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید.
راستش من بودم که خواستم با شما صحبت کنم و یکم با هم آشنا بشیم. میدونی چیه شهرزاد؟ اینقدر برام خواستگار میاد که خودمم خسته شدم. بدون شناخت نمیشه کسی رو انتخاب کرد. واسه همین تصمیم گرفتم برای یه بارم که شده با خواستگارم صحبت کنم و اونو بشناسم. من فکر بدی در مورد شما نکردم که دارید توضیح میدید. این اتفاق مهم زندگیتونه. پس حق دارید در موردش فکر کنید و بعد تصمیمتون رو بگیرید. ولی شما اینطور فکر نمی کنید که با حرف زدن از پشت تلفن اندازه کافی نمیتونیم همدیگر رو بشناسیم؟ منظورتون از این حرف چیه؟ منظورم اینه که انسان همیشه اون چهرش رو نشون میده که خودش دلش میخواد. شناختن باطن آدم سخته، ولی اگه مدتی با هم باشن تا حدی میتونن همدیگر رو بشناسن. حالا اینو بگید که چه غذایی دوست دارید؟ चाहे दीद तेरी नैनों की आदत बुरी तुम थे वो अजनबी थे सामने लापता जितना मिलते गए होते गए तुम जुदा مرسی. به به، چاییه چقدر خوشمزه شده. خدا رو شکر. بالاخره یه بار از یه چیزی خوشت اومد. ولی من همیشه چای خوشمزه درست میکنم. رامشا کوفته خیلی دوست داشت، اما کوفته‌ای که من درست میکردم. مامانم هم که بریونیمو دوست داشت. داداشم هم هر وقت میومد میگفت برام پیتزا درست کن. اون همیشه من میگفت علاقه‌ای به شنیدن داستانای خانوادگیت ندارم. مگه چی گفتم؟ من دلم میخواد که وقتی که پیشمی فقط مال خودم باشی. من اصلا شراکت رو دوست ندارم، خصوصا بین آدما. راجع به همسرم که هرگز. یعنی اینقدر حساسی؟ خیلی زیاد. میخوام که وقتی که پیشمی آدما که هیچی، حتی تو فکرتم خیال کس دیگه ای نباشه. امیدوارم اینو هیچ وقت فراموش نکنی. خوشمزه است. صبح بخیر.
خداحافظ. باشه، صبحونم رو میخورم. وقتی برسم دفتر بهتون زنگ میزنم. خیلی ممنون. باشه، صبحونم رو میخورم. وقتی برسم دفتر بهتون زنگ میزنم. خیلی ممنون. مامان ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. راستش قراره برای رامشا خواستگار بیاد. منم دست تنهام والا. کلی کار رو سرمه. رامشا هم دلش میخواد خواهرش کنارش باشه. بالاخره دختر بزرگمه. اومدم اجازه بگیرم الینا رو با خودم ببرم. خب من که حرفی ندارم، ولی بهتر اینو از علی بپرسیم. چرا نباید قبول کنه؟ بالاخره شما مادرش هستی دیگه. مادر شوهر دخترمی. اگه شما بگید حتما قبول میکنه. درسته. اگه الینا میخواد میتونه با شما بیاد، اونجا خونه خودشه. ولی حتما به علی بگو. باشه، حتما میگم. وسایلمو جمع کنم. باشه، برو. بفرمایید چایی. باشه، ممنونم. حالا خواستگار از آشناهاتونه؟ نه، در واقع غریبه است. شما کجایی؟ تو دفترم. کارتون کی تموم میشه؟ چند دقیقه دیگه تموم میشه. مواظب خودتون باشید. باشه. سلام مامان. سلام پسرم، برات غذا آماده کنم؟ نه، شما چرا زحمت بکشید؟ الینا که هست. الینا بهت چیزی نگفت؟ چی باید میگفته که نگفته؟ بهش گفتم که به تو زنگ بزنه. من شارژ موبایلم تموم شده بود، نتونستم باهاش صحبت کنم. چی گفت؟ کجاست الان؟ اون که با مادرش رفته خونه‌شون. با مامانش رفته؟ آخه یعنی چی؟ چرا بهش اجازه دادی؟ من چجوری باید جلوشو میگرفتم؟ بهش میگفتم نباید بره؟ اون مادرشه، میخواسته دخترشو با خودش ببره، باید میگفتم نه؟ شما مادر شوهرشی، مادر منی، اختیار داری بهش بگی نرو. این که نگرانی نداره پسرم، بهش زنگ بزن و ازش بپرس کی میخواد برگرده. مامان جان، من نوکرش نیستم، اگه دلش بخواد خودش زنگ میزنه. این چه شده؟
بهش پیام میدم. علی کجایی؟ چند بار زنگ زدم جواب ندادی. نکنه ازم ناراحتی آری؟ با اجازه کی رفتی؟ مگه یه زن نجیب برای بیرون رفتن از شوهرش نباید اجازه بگیره ها؟ چرا چیزی ازم نپرسیدی؟ علی چی داری میگی؟ از خاله بپرس، من بدون اجازه اون نرفتم. چند بار بهت زنگ زدم ولی تو جواب ندادی. حالا که رفتی همونجا بمون، لازم نیست برگردی. علی گوش کن علی. DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در سوئد. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. چه آدمای عجیبی هن. دخترم من اگه میدونستم اصلا تو رو اینجا نمی آوردم. اون مادر شوهرت چشه اصلا؟ اون که اخلاق پسرش رو میدونه. خب چرا اجازه داد تو بیای؟ این که چیزی نیست. اینا اخلاقشون هر لحظه تغییر میکنه. تو نمیدونی که من الان چه حالی دارم مامان. نه والا، فقط اخلاقاشون نیست، افکارشون هم تغییر میکنه. رامشاه، دخترم بهتره تو این موقعیت ساکت باشی. مامان، من از اولش هم مخالف این ازدواج بودم ولی شما اصلاً به حرفم اهمیت ندادین. آخه اینم حرفه که چرا رفتی خونه مامانش، بعدش هم قهر کرده. حتما دفعه بعدم میگی چرا این نفس میکشه. والا 2 روز دیگه نفس هم نمیتونه بکشه. ای بابا دخترم، الان وقت این حرفاست که تو داری میزنی. چی داری میگی؟ من دارم به آینده فکر میکنم. نمیدونم چی میخواد بشه. مامان، من مطمئنم نمیاد منو ببره. شما به راننده بگین منو برسونی. نه، خودم میبرم میرسونمت. میخوام از مادر شوهرت بپرسم که این چه رفتاریه؟ خودت دخترمو میفرستی بعدش اینجوری ناراحتش میکنید؟ تو عروس اون خونه ای، تو هم حق و حقوقی داری. به چه حقی میخواد تو رو از خونه مادرت جدا کنه؟ نه مامان، شما با خاله صحبت نکن. نمیخواد منو برسونی. اگه علی بفهمه عصبانی میشه و زندگیمو جهنم میکنی. نمیخوام به خاطر من مسئله بین شماها پیش بیاد. این مشکل منه، خودم هم حلش میکنم. دخترم اصلا نگران نباش، خدا همه چی رو درست میکنه. خب دیگه برو وسایلتو جمع کن، من به راننده میگم تو رو برسونه. نگران نباش عزیزم، همه چی حل میشه عزیزم. منو ببین، تو چرا نمیتونی جلوی اون زبونتو بگیری؟ هر دفعه با این حرفات حسابی خواهر بیچاره‌تو ناراحت میکنی. مامان مگه من چی گفتم؟ آره، تو که هنوز چیزی نگفتی. نمیدونم اگه بخوای چیزی بگی چی میشه. حتما قوقا میشه. برو کنار ببینم. الان تو این خونه فقط من بدم دیگه. آره دیگه، چون حقیقتو میگم.
خدای من، چقدر تماس از دست رفته. بیچاره از کی داره زنگ میزنه. چیکار کنم؟ خب هنا، الان وقتشه که بهش زنگ بزنی. دیگه خیلی نگران شده. بهتره به داد این دیوونه برسم. الینا میشه بگی کجایی؟ از دیروز نه به تماسام جواب میدی نه به هیچ کدوم از پیامام. خودت هم که زنگ نزدی، پیامم ندادی. من خیلی معذرت میخوام شهرزاد. یکم سرم شلوغ بود. مگه چه کار مهمی داشتی که منو فراموش کردی؟ میدونی چه حالی دارم؟ چه فکرایی که نکردم. یه لحظه فکر کردم منو فراموش کردی. فکر کردم ازم دور شدی. من خیلی معذرت میخوام. اصلا فکرشم نمی کردم شما اینقدر نگران بشین. خب الان که داریم حرف میزنیم، من قول میدم که دوباره تکرار نمیشه. الینا میدونی من قبلا عادت نداشتم با کسی این اندازه صحبت کنم، ولی حالا همش منتظر تماستم. اگه باهات صحبت نکنم روزم نمیگذره. شما به من وابسته شدین؟ وابسته؟ چی شد؟ به من وابسته شدن حرف بدیه؟ نه چیزی نیست. خب بگو ببینم از دیروز مشغول چه کاری بودی؟ با مامانم رفته بودم خرید، ولی در آینده حواسم به این موضوع هست. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. آره باشه، درسته. من بعدم باهات تماس میگیرم. باشه، خداحافظ. الینا تویی؟ چجوری اومدی؟ راننده منو رسوند. خب به علی میگفتی اون خودش میومد دنبالت. اون که از رفتنم ناراحت بود. چجوری میومد دنبالم؟ من که بهت گفته بودم به علی زنگ بزن و بهش بگو، ولی تو بی‌توجهی کردی. اگه تلفنش خاموش بود میتونستی به دفترش زنگ بزنی. شما میدونستین که با رفتن من اون ناراحت میشه. چرا از اول به مامانم نگفتین ها؟ خودتون اجازه دادین برم ولی بعدش گفتین دیگه نیا. خب تو نباید میرفتی. قدسی اومده بود نشسته بود اینجا. من جلوی اون چجوری میتونستم بگم نه؟ هم تو ناراحت میشدی هم اون. اینو خودت باید میفهمیدی مگه نه؟ اینم اشتباه منه که بدون هیچ حرفی سرم انداختم پایین و اومدم. ببین الینا، علی خیلی تنهاست. تو دعواهای بین من و شوهرم اون همیشه نادیده گرفته میشه. تو همسرشی، سعی کن همیشه درکش کنی. بعد میبینی که چقدر عوض میشه. باشه؟ ببینم تو فکر کردی اینجا هتله؟ هر وقت دلت خواست بری، هر وقت دلت خواست بیای. علی اونجا خونه منه، همونطور که اینجا خونه توی. من که به زور نیومدم. تو با رضایت خودت منو عقد کردی و آوردی اینجا. من توی این خونه حتی نمیتونم نفس بکشم. خودم الان نفس تو بند میارم. علی من از زنایی که رو حرف شوهرشون حرف میزنم متنفرم.
چطوری میتونی مامان تو دوست داشته باشی؟ چه جرأتی راجع به مادر من حرف میزنی ها؟ از ماشینم برو پایین. برو پایین. برو پایین. علی چی کار برو میکنی؟ بیرون. الان خودم میندازمت بیرون. علی چی کار میکنی؟ یالا علی بیا بیرون. علی تو رو بیا خدا بیرون علی ببینم. از زندگیم برو بیرون زنی که یه حرزه عوضی. گم شو نبینمت. من بدکاره نیستم. آره نیستی. جلوی من خودتو معصوم نشون میدی. امروز که فقط یه دونشونو دیدم. معلوم نیست چند تای دیگه هم علی، هستن. چی داری من دیگه میگی؟ نمیتونم تحمل کنم. برو گم شو. علی برو تو رو هرزه. خدا این کارو برو. نکن. برو گم شو. علی لطفا خواهش میکنم. علی لطفا. علی لطفا. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.